سلام، امیدوارم حال دلتون خوب باشه. تو این ویدیو امروز میخوام درباره التهاب مزمن به طور کامل صحبت بکنم که التهاب مزمن چیه، چطور ایجاد میشه، زمینه‌ساز چه بیماری‌هایی میشه و چطور میتونیم از روش‌های طبیعی کمک کنیم به پیشگیری و بهبودش. تمام اطلاعات، منابع و رفرنس های مطالب این ویدیو توی دیسکریپشن همین ویدیو گذاشته شده، میتونید بهشون مراجعه کنید برای اینکه اطلاعات بیشتری که نیاز دارید رو به دست بیارید. التهاب مزمن یکی از عوامل اصلی ایجاد بیماری‌های مدرن و امروزیه که خیلی‌ها باهاش دست به گریبانن. بیماری‌هایی مثل بیماری‌های قلبی که شامل گرفتگی عروق، سکته قلبی، روماتیسم قلبی، اختلال در دریچه‌های قلب، همینطور بیماری دیابت نوع 2، نارسایی کلیوی، چاقی به خصوص چاقی در ناحیه شکم، سندرم متابولیک که شامل فشار خون بالا، قند خون بالا، چربی خون بالا و چاقی میشه، اختلالات هورمونی زنان، افسردگی، آلزایمر، بیماری‌های التهابی روده مثل IBD و کولید و همینطور آرتریت روماتوئید یا التهاب مفاصل که عامل اصلی اینها همون التهاب مزمنه. اصلا ببینیم التهاب مزمن چی هست و چطوری باعث ایجاد این بیماری‌ها میشه و در آخر بدونیم که چطور میتونیم باعث پیشگیری و بهبود این بیماری‌ها بشیم. التهاب در اصل یه واکنش طبیعی و حیاتی بدن برای دفاع از خودشه. وقتی که بدن زخمی میشه، عفونت میکنه و یا آسیبی بهش وارد میشه، سیستم ایمنی بدن فعال میشه و یه پاسخ التهابی میده برای اینکه از بدن محافظت بکنه و روند بهبود و سرعت بده. به این حالت میگن التهاب حاد که موقتیه، مفیده ولی ضروریه. چون وقتی که بدن زخمی میشه، عفونت میکنه، متورم میشه، قرمز میشه، این التهاب نشون میده که سیستم ایمنی بدن ما داره خوب کار میکنه، سالمه. ولی مشکل از اونجایی شروع میشه که بدون وجود هیچ تهدیدی، زخمی، عفونتی و یا آسیبی بدن همچنان در حالت التهاب باقی بمونه که به این حالت میگن التهاب مزمن یا التهاب خفیف ولی مداوم. مثل آتیش زیر خاکستر میمونه که از زیر داره بدن رو، ساختمان بدن رو، سیستم بدن رو داره میسوزونه. حالا التهاب مزمن چه بلایی سر بدن میاره؟ التهاب مزمن در واقع یه قاتل خاموشه که میتونه به سلول‌ها و بافت‌های سالم بدن از طریق سیستم ایمنی آسیب بزنه و در بلند مدت زمینه‌ساز بیماری‌های جدی بشه. التهاب میتونه دیواره رگ‌ها رو تخریب بکنه، باعث تجمع پلاک‌ها بشه که منجر میشه به تصلب شرایین، گرفتگی رگ‌ها و سکته قلبی. میتونه حساسیت به انسولین رو کاهش بده و مقاومت به انسولین ایجاد بشه که باعث ایجاد دیابت نوع 2 میشه. التهاب مفاصل ایجاد میکنه، باعث ایجاد بیماری‌های خود ایمنی مثل MS، لوپوس و بیماری‌های روده میشه و همینطور باعث ایجاد برخی از سرطان‌ها مثل سرطان روده بزرگ و سرطان پستان میشه و بیماری‌های عصبی، بیماری‌های آلزایمر، افسردگی و خیلی بیماری‌های دیگه‌ای که نام بردم میشه. حالا ببینیم التهاب مزمن اصلا چطور ایجاد میشه. 6 تا عامل اصلی هستن که باعث تحریک و تداوم التهاب مزمن در بدن میشن. یکی رژیم غذایی، تحرک کم، خواب ناکافی، استرس مداوم، آلودگی محیطی و همینطور چاقی شکمی. رژیم غذایی شامل غذاهای پرشکر یا پرکربوهیدرات، غذاهای فراوری شده، غذاهایی با افزودنی‌های شیمیایی و چربی‌های ترانس. تحرک کم باعث ضعیف شدن سیستم ایمنی و تجمع چربی‌های التهابی در بدن میشه. خواب ناکافی و بیکیفیت کمک میکنه به افزایش التهاب مزمن. استرس مداوم باعث ترشح هورمون کورتیزول و هورمون‌های التهابی در بدن میشه. آلودگی‌های محیطی مثل آلودگی هوا، سموم موجود در غذا، دود سیگار، اینها هم خیلی تاثیر دارن و همینطور چاقی شکمی، به خصوص چربی‌های شکمی منبع فعال تولید مواد التهابی هستند. همه اینها با هم باعث میشن که سیستم ایمنی بدن در یه حالت آماده باشه، کاذب باشه و باعث تخریب بافت‌های خودش بشه. حالا بریم سراغ راه حل‌ها و راهکارهایی که باعث کاهش التهاب مزمن میشه. یکی از بهترین روش‌ها ورزش کردنه. یه استراتژی قدرتمندیه برای مهار التهاب مزمن، مخصوصا اگر ورزش به صورت منظم و با شدت متوسط باشه. وقتی عضلات فعال میشن، موادی به نام مایوکاین ها آزاد میشن.
مایوکاین ها پروتئین هایی هستن که پیام های ضد التهابی به سر تا سر بدن ارسال میکنن و باعث تنظیم پاسخ های ایمنی بدن میشن. جلوگیری میکنن از حمله غیر ضروری به بافت های سالم، باعث کاهش سطح تولید مواد التهابی در بدن میشن. همینطور باعث بهبود حساسیت به انسولین، تنظیم قند خون، ترمیم بافت‌های آسیب دیده و تقویت عملکرد مغز از طریق افزایش نوروتروفین ها میشن. همینطور ورزش کردن باعث افزایش جریان خون، اکسیژن رسانی بیشتر و دفع بهتر سموم از بدن میشه که خود این یه فرایند ضد التهابی حساب میشه. یعنی ورزش کردن یکی از مؤثرترین و علمی‌ترین روش‌ها برای کاهش التهاب مزمنه. حالا چه ورزش‌هایی بیشترین تأثیر رو تو کاهش التهاب مزمن دارن؟ طبق آخرین تحقیقات علمی، ترکیبی از ورزش‌های هوازی و مقاومتی با شدت متوسط بهترین نتیجه رو توی مهار و کنترل التهاب مزمن دارن. ورزش‌هایی مثل دوچرخه سواری، پیاده‌روی، شنا، یوگا، پیلاتس که برای کنترل استرس و تقویت انعطاف پذیری، تمرینات مقاومتی سبک با دمبل یا یه سری حرکات با وزن بدن که البته اگر تو شورش هستید بهتره که مربی بگیرید که مشکل بیشتری برای بدنتون ایجاد نکنید، پلانک و همینطور اسکوات و تمرینات کششی و تعادلی برای تقویت عضلات و مفاصل. هفته 5 روز، روزی نیم ساعت تا 1 ساعت این ورزش ها رو انجام بدید که تأثیر فوق العاده زیادی برای کنترل و مهار التهاب مزمن داره. ولی یه نکته مهمی که هست اینه که از ورزش های سنگین و بی برنامه دوری کنید، چون باعث استرس اکسیداتیو و افزایش التهاب در بدن میشن، یعنی التهاب رو بیشتر میکنن. حتما سعی کنید که تعادل رو توی ورزش کردن رعایت کنید و ورزش های سنگین هم انجام ندید. من اینجا یه برنامه پیشنهادی هم برای کسانی که تازه میخوان شروع کنن دارم که برنامه خودم بوده شروع کردم، ولی پیشنهادیه. شما میتونید هر ورزش دیگه‌ای که دوست دارید یا هر برنامه‌ای که دوست دارید انجام بدید. میتونید روزانه نیم ساعت پیاده روی تند یا دوچرخه سواری ملایم بکنید. هفته 2 جلسه تمرینات مقاومتی سبک با دمبل یا حرکات با وزن بدن انجام بدید. هفته 1 جلسه یوگا داشته باشید یا برنامه‌های تنفسی عمیق داشته باشید. خواب کافی و با کیفیت به اندازه 7-8 ساعت رو حتما داشته باشید و رژیم غذاییتون هم سعی کنید رژیم غذایی بیشتر شامل سبزیجات، میوه‌ها، آجیل، ماهی‌های چرب و چربی‌های سالم مثل روغن زیتون باشه. التهاب مزمن بی سر صدا بدن رو درگیر میکنه و پایه اصلی اکثر بیماری‌های مزمنه. ولی ما با سبک زندگی سالم، ورزش منظم و تغذیه آگاهانه میتونیم این روند رو معکوس بکنیم. هر روز هر تصمیمی که میگیریم برای هر حرکتی میتونه یه قدم ما رو از این بیماری ها دور بکنه و ما رو در امان نگه داره. پس خیلی خوبه که آگاهانه زندگی بکنیم. امیدوارم از این فایل هم لذت برده باشید، به دردتون بخوره، استفاده بکنید. براتون آرزوی سلامتی، تندرستی، شادی و موفقیت میکنم. روز و شب خوبی داشته باشین. خدا نگهدار همتون.